کلی آدم فرهیخته و عالم و دانا اطرافمون هستن، اما ما به جای اینکه ازشون بیشتر بهره‌مند بشیم هی میشینیم مسخرهشون میکنیم. آقا یه نمونه زنده از این فرهیختگان همین آیت الله علم الهدا که تو نماز جمعه اخیرش دلایل ارزان شدن دلار رو گفته. اصلا باید بهم بگن علم الدلار. والا حالا چی گفته؟ گفته که یکی از دلایل اصلی ارزان شدن دلار همین 5 تا موشکی بوده که سپاه پاسداران انداخت. آره، همون 5 تایی که 4 تاش خورد به در و دیوار و یکیش هم خورد تو کرمانشاه. خب شما اگه یه نگاه عمیق‌تری به این قضیه ارزونی دلار بندازین متوجه میشین که همچین بیرا هم نگفته. خب اصلا اقتصاددان‌های اطراف علم الهدا محاسبه کردن اگه سپاه 32 تا دیگه موشک بندازه که 17 تاش از مرز خارج بشه و 15 تاش هم به همین شهرهای داخل کشور بخوره، تو نمیری هفته بعدش دلار میشه 850 تومن. آقا 850 تومن ها. ببینید این حجم از فرهیختگی و علم و اقتصاددانی توی یه آخوند وجود داره، اما ما هی میشینیم مسخرهشون. همین آیت الله علم الگدا گفته که یکی دیگه از دلایل ارزون شدن دلار صدور و حکم اعدام اخلالگران اقتصادی بوده و بس. به عبارتی هرچی اعدام بیشتر دلار ارزونتر. الان برای 20 نفر حکم اعدام دادن، دلار 3-4 هزار تومن سقوط کرد. پس بنابراین یه محاسبه ساده علم الهدایی که بکنیم معلوم میشه که اگه به جای 20 تا 200 نفر رو اعدام کنیم قطعاً دلار میاد رو 350 350 هم دور و برا. خیلی مسئله پیچیده یا، ولی خب اینا نتایج تفکرات و بررسی‌های دقیق علمی یه آیت الله است که ما هی میشینیم و مسخرش میکنیم. اگه ما به بیانات علمی و فرهیختگی این علما و فضلا گوش بدیم واقعاً اقتصادمون رو شکوفا میکنیم. واقعاً آقا، واقعاً. نه تنها اقتصاد رو شکوفا میکنیم که در بقیه عرصه هم موفقیت‌های بی‌نظیری به دست خواهیم آورد. مثلا همین دلار و یورو، شما روزی 3 تا موشک هوا کنین، 2 تا هم اعدام بندازین تنگش، سر ماه نشده به بزرگترین اقتصاد دنیا تبدیل میشیم. یا ای روزی 4 تا موشک هوا کنیم، 3 تا هم اعدام، هفته‌ای هم 200 تا زندانی سیاسی اضافه کنیم، روزی 70 تا هم بعد حجاب دستگیر کنیم، بهتون قول میدم، آقا من قول میدم تو کمتر از 3 ماه به قوی‌ترین کشور جهان تبدیل میشیم. بعد پوز استکبار جهانی رو همچین به خاک میمالیم و این حرفا. آقا لطفاً اینقدر قدر نشناس نباشیم، لطفاً.